کن غفور. التماس گوسفندا سرت اما نمیکشد. گم شو از اینجا. امم من خودم همراهش کردم. سرت گوسفندایا. گم شو از اینجا. رفت تو بشرت زبان نبینم. تو دلم نومر برو بجنگ یا فقط حتی زنکا کار داری. برو بجنگ. گم شو از اینجا. گم شو میگم. هم شاخی بزرگستان. استغفرالله. سرت بجنگ. برو بجنگ. غفور جون دریش سفید دستت کرد. کارت که افتید غلام میشوی. کارم که افتد خود را خواجه بگیری. این هیله نمیگذارم. غفور جون آخر من نمیدونستم تو. غفور جون بابا بگفتی تو نظرت نمیگیریم. 100 بار گفتم که بابا نگوی مرا مسخره میکردی. بابای غفار در پیش من زالی نکن. در راه ایزای خدا. الله اکبر. التماس نکش. آخر حیوان بی عقل از کجا بدونه که شما قسم خورده اید؟ حیوان عقل ندارد. صاحبش عقل ندارد. آی بی نعمت شده است. حالا من او را از سیخ کباب میگذرانم. سنم این کاری تو از سیخ کباب بگذرانی دو پاره میکنی اختیارت. من خواستی خودم را میکنم. فهمه؟ غفور جون نخود من به شما دشمن باشم. ضرری رسانده را کی بگه؟ آقا جون نگو اکا سنم. ببخشید آخر. گوش کن سنم. با من باشد همه این باغ راخ صدقه یک طوری موید. لیکن همش عیب خودت. چی خیلی عیبی من؟ اگر راضی می شدی. گوسفندان را سردی؟ سنم من از کی کمم؟ نه از کی کمم؟ او شما یگانه مردی با ناموس و نامداری دهید. چرا با چشم من این طور نگاه میکنی؟ دختر بیناز نمی شود. آش به پیاز. درکنم. غفور جون جون گوسفندا رو به خانه هی کنید. محکم کنید همه قدر شد. تقدیر قسمتمون چی که نوشته شده باشه دیگر از من کجا میگریزید. غفور جان التماس دیگر گسیل نکنید. مالش من راضی. پاسپورت فرستادم. نمیدونم. من خودم میدونم.